با سلام خدمت دوستان عزیز و علاقمندان به کانال لایفپدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه، دلتون شاد و روزگار بکام. امروز بعد ندیدم که بیام کمی تو طبیعت با هم صحبت بکنیم. البته باد زیاده، امیدوارم که خیلی بد نشه صدا. من سال آخر دبیرستان بودم در ایران و داشتم برای کنکور میخوندم طبیعتاً و رشتم هم ریاضی فیزیک بود. آماده هم بودم، خوب خونده بودم. تحت شرایط خاصی یک جوری شد که من در مسیری افتادم که به یه دختر خانومی که خودم 2 سال کوچیک‌تر بود ریاضی تدریس بکنم. ریاضی در واقع سال دوم دبیرستان رو. برای من آسون بود، درس‌ها رو خوب خونده بودم، بلد بودم و شرایط خوبی بود. یعنی البته من نمیخواستم این کار رو بکنم. یکی از بستگانم معلم ایشون بود اول. این بستگان من به دلیلی به این مسافرتی رفت و منو معرفی کرد. خیلی آزمایشی من برای در واقع 1-2 جلسه رفتم، ولی نهایتا اون خانواده گفتن که من ادامه بدم. هولوش 30 جلسه من با این دختر خانم کار کردم. این دختر خانم بیمار شده بود و کمی عقب افتاده بود از درساش. بالاخره من کمکش کردم و پاس کرد درساشو و حس خوبی بود نهایتا. اما اتفاقی که بعد از اون افتاد برای من اتفاق جالبی بود. من تحت این 30 جلسه تدریسی که من به این دختر خانم داشتم مقداری پول طبیعتا به دستم اومد. حالا یادم نیست، مثلا شاید 60-70 هزار تومان اون موقع. و نزدیک خونه این خانم یه دونه کتاب فروشی و نوار فروشی بود که من خیلی دوست داشتم. همیشه میرفتم نوارای کاست میخریدم، حالا کتاب میخریدم و اینا. اون دفعه که این پول دستم اومد احساس کردم خب یه سری از کتابا و نوارایی که خیلی دوست دارم بخرم رو الان وقتشه دیگه. درآمد خوبی بود، شاید اولین درآمدم بود در زندگی. البته اولیش نبود، اولیش قبل از اون بود. دومی درآمدم بود در زندگی و با یه قدرتی وارد این کتاب فروشی شدم من که در واقع انگار من هر چی میخوام میتونم بخرم و اینا. یادم یه نوار کاست خریدم که نوار کنسرت آکروپولیس یانی بود و خیلی دوستش داشتم. من هنوزم دوستش دارم من اون نوار رو، به خاطر اینکه این اولین نواری که من با پول خودم خریدم. و چیزی که میخوام راجبش امروز صحبت بکنم راجب یک کتابه، در واقع راجب یک شخصه. یک کتابی اونجا بود که نظر من خیلی جلب کرد. کتابی بود به نام زندگی عشق و دگر هیچ، ترجمه مهدی قراچه داغی. خب من آقای قراچه داغی رو میشناختم، براش احترام قائل بودم. نویسندش برای من ناماشنا نبود، کسی بود به نام لئو بوسکالیا. من حالا کتاب برداشتم، توی اسمش خب برام جذاب بود، یه شکل قشنگی هم رو کتاب بود، زندگی عشق و دگر هیچ. کتاب براشم ورق زدم، یه حرفایی داره میزنه که من انگار تا حالا نشنیدم از این حرفا. خیلی علاقه‌مند شدم، کتابو خریدم. کتاب نسبتاً قطوری هم بود، حالا خیلی بزرگ نه ولی کتاب جالبی بود. شروع کردم به خوندن این کتاب و دیدم که حرفای عجیبی داره میزنه این کتاب. و یکم بیشتر راجع به لئو بوسکالیا تحقیق کردم. تو این ویدیو میخوام یکم راجع به لئو بوسکالیا صحبت بکنم و بگم که چرا مهمه که ماها لئو بوسکالیا ها رو بشناسیم. لئو بوسکالیا یک فرد آمریکایی با پیشینه ایتالیایی که در آمریکا به دنیا آمده و 1998 هم فوت کرده. لئو بوسکالیا استاد دانشگاه کالیفرنیای جنوبی بوده، در واقع USC، و اگر اشتباه نکنم تو دپارتمان روانشناسی درسای معمول میداده، درسای معمول روانشناسی یا جامعه شناسی میداده، تا اینکه یکی از شاگرداش دست به خودکشی میزنه و لئو بوسکالیا به شدت تحت تاثیر قرار میگیره از این موضوع و شروع میکنه یه کلاس اختیاری در واقع تو اون دانشگاه دایر میکنه به نام کلاس عشق.
در واقع love 1A، عشق 1 اگه بخوایم ترجمه کنیم. اولش با 2-3 نفر شروع میشه، همکاراش طبیعتاً مسخرش میکنن، میگن خب اصلا معنیش چیه. یواش یواش این کلاس میگیره و تعداد بسیار زیادی دانشجو جمع میشه و کتاب زندگی عشق و دگر هیچ که در واقع ترجمه کتابی هست به نام لاف، عشق، در واقع انگلیسیش هست لاف اسمش. این محصول اون کلاسه، در واقع اولین محصول اون کلاس هست. در این کتاب لئو بوسکالیا میاد یک نوع دیگه از نگاه کردن به زندگی و نگاه کردن به عشق رو معرفی میکنه. جنس حرفاش متفاوته. من علاقمند شدم به لئو بوسکالیا و اصلا یکی از کسانی که من رو اینی که من هستم در واقع تاثیرگذار بوده درش. کتابای دیگه‌اش رو هم تا اونجا که میتونستم خوندم. کتابای خوبی داره، مثلا تو ایران کتاباش که الان به ذهنم میاد در واقع زاده برای عشق، کتاب اتوبوس شماره 9 به مقصد بهشت، یک کتابی داره به نام آدمیت که یه سری تحلیل ادیانه و از این جنس کتاب ها. حرفی که لئو بوسکالیا میزنه توی این کتابا و نوعی که از عشق رو معرفی میکنه یک جنس لطیف و یک احساس خاص نسبت به انسان‌های دیگه است. شاید با چند تا جمله ازش بتونم نوع حرفش رو بیان کنم. لئو بوسکالیا تو کتاب زندگی عشق و دگر هیچ که واقعا ترجمه زیبایی هم آقای قراشداغی کرده. هر ترجمه آقای قراشداغی هر جا پیدا کردی باید بخریم بخونیم هممون. واقعا ایشون کتاب بد ترجمه نمیکنه. و یا خانم گیتی خوشدل که ایشون هم یک سری از کتابای لئو بوسکالیا رو ترجمه کرده. یکی از جمله‌ای که منو یادم خیلی مجذوب کرد این بود که میگفت هر کدوم از ما انسان‌ها پرنده‌ای هستیم با یک بال که وقتی فقط موقعی میتونیم پرواز کنیم که همدیگر رو در آغوش بگیریم. بسیار نمادین به نظر میاد. من خیلی هم دوباره دارم میگم منکر هیچ وقت لئو بوسکالیا منکر زشتی‌ها و تاریکی‌های زندگی نیست، منکر غم و اندوه نیست. منتها باز بحث اینه که به کجا نگاه بکنیم، در مقابله و در مبادله با هم چه کار بکنیم، چگونه رفتار بکنیم. چیزی که لئو بوسکالیا خیلی میگه اینه که میگه در برابر آدما تاثیرپذیر باشیم، اجازه بدیم آدم‌ها هم خودشون باشن، اجازه بدیم آدمای دور برمون خودشون باشن و این نوعی از عشق ورزیدنه. اینی که من اجازه بدم تو احساس بکنی که به من برتری داری در زمینه ای. برای مثال یکی از المان ها هست. و یا جملاتی از این جنس که ما در برابر شدائد و مصائب زندگی ما چیکار بکنیم، چگونه با عشق مسائل رو میشه حل کرد. ببینید وقتی میگم عشق طبیعتاً من راجع به عشق از هر نوعش دارم صحبت میکنم. میتونه عشق بین یک زن و مرد باشه، میتونه بین انسان و انسانهای دیگه ای باشه و یا طبیعتاً داریم از عشقهای از این جنس صحبت میکنیم. حالا عشق الهی شاید تو این مقال نمیگنجه اصطلاحاً. من یک سری از سخنرانی‌های لئو بوسکالیا رو که من چهرهشو ندیده بودم، اون تو یک سری سخنرانیاشو بعدها در یوتیوب پیدا کردم و به انگلیسی هست. من سعی میکنم یه تعدادیشو در دیسکریپشن بذارم تو این ویدیو. اون کلاس ادامه پیدا کرد، کلاس عشق ادامه پیدا کرد، سالها ادامه پیدا کرد تا اینکه و محصولات بسیار بزرگی داد بیرون. کلاسی شد که طرفدار پیدا کرد و لئو بوسکالیا رو معرفی کرد. لئو بوسکالیا بعداً با یه قراردادی با شبکه PBS، شبکه تلویزیونی آمریکا، شروع کرد با اینا حرفاشو زدن و اون ویدیوها یوتیوب در واقع حرفایی که شبکه PBS با لئو بوسکالیا مصاحبه‌ای که کرده در مورد مسائل مختلف. احساس کردم که این تاریخچه بد نباشه من اینجا کم بیانش بکنم و شاید جذبتون بکنه
نوع نگاه لئو بوسکالیا، نوع لطافتی که در نگاهش هست، نوع حسی که میگه انسان ها باید به هم منتقل بکنن، نوع رابطه‌ای که انسان ها باید با هم ایجاد بکنن و گذرا و زود گذر بودن عمر رو به شدت بیان میکنه و اینکه هر آدم رو یک فرصت میدونه برای محبت کردن، برای عشق ورزیدن. هر انسان دیگه‌ای بیرون از من فرصتیه برای من که محبت کنم، عشق بورزم و در نهایتاً تنها کاری که ما میتونیم بکنیم همینه برای همدیگه. ما هممون تموم میشیم، میریم، بعدش نمیدونیم چی میشه، ولی فعلا اینجا هستیم و فعلا آدمای دور برمون هم هستن که هیچ تضمینی وجود نداره فردا و فرداهایی هم باشن. پس تا میشه حرف لئو بوسکالیا در واقع اینه، تا میشه با هم محبت کنید، تا میشه به هم عشق بورزید، در برابر هم تأثیر پذیر باشید و اجازه بدید آدما در کنارتون احساس بزرگی بکنن، احساس شأن بکنند. حالا این یک زمینه از حرفای بوسکالیا هست، حالا در زمینه‌های مختلف سخنرانی داره. همین، من ویدیو رو نمیخوام خیلی طولانی بکنم امروز و حالا امیدوارم این صدای باد خیلی آزاردهنده نباشه. سعی میکنم از اینجور آدمایی که احساس میکنم شناختنشون و شناختن آرا و عقایدشون میتونه کمک بکنه، سعی میکنم بیشتر تو این کانال معرفی بکنم در حد فهم و عقل و بضاعت خودم طبیعتا. فعلا تا ویدیو بعدی، خداحافظ.